آقا چه مایکی خوبه، من باید با چی ضبط کنم، من شنیدم فلانی با فلان مایک ضبط میکنه، اصلا برای همین خوبه. خب این مثل این که بگی مثلا چه لباسی به من میاد یا چه ماشینی بگیرم که خفن باشه. بستگی به کاراکتر مایک داره، هر مایکی یه مدلیه، چه پریامپی استفاده میشه، چه کامپرسوری استفاده میشه. بعضی از پریامپا با بعضی از مایکا واقعا زن و شوهرن، ثابت شده است. خب خیلی بهتر جواب میدن. آیا مایک تیوب پریامپ چیه؟ حالا اینا بحثایی که تو دیتیل دوست دارم برم بیشتر بعداً با یه نفر که اسمشو میگم که حتما یه روزی بیاد. پیمان توسلی از استودیو 54. پیمان شام و نهار دم و دستگاه میخوره، یعنی واقعا اینو میگم. یه آدم عجیبیه و یعنی یه سوال راجع به مثلا سوزن ازش میپرسی 20 دقیقه به توضیح میده. شاید یکی از بیشترین کسایی بوده به من کمک کرده خیلی وقتا تو مثلا خریدن دستگاه یا هر چی، یا اینکه درک کنم مثلا دستگاه من داره چه جوری کار میکنه، مایک من چیه، پریامپ چه جوریه، فلان، همه این داستانا. حالا الان که کوویده متاسفانه پادکست اینا نمیشه، ولی ان شاءالله یه مثلا ویدیو کال چیزی با پیمان خواهیم داشت و راجع به این داستان خیلی حرف میزنیم، چون پیمان شجره‌نامه کل مایکا رو میگه. یه بارم به من گفت. همونطور که میدونین من خیلی وقت الان با کمپانی SC الکترونیکس مشغول به کارم. یه سری مایک برام فرستادن که 2 تاشو امروز میخوام ریویو کنم. ریویو که یعنی بیشتر تست کنم. یه تست ریز یه بار کردم، ولی الان میخوام قسمت‌های از آهنگایی که تا حالا خوندم و بخونم. حالا آکوستیک اتاق درست نیست، به خاطر کووید استودیو نمیشه رفت که توی محیط درست اینو ضبط کنیم، ولی به هر حال همینم شاید بتونیم بفهمیم دقیقاً فرق بین این مایک‌ها چیه. اولین مایکی که راجبش میخوام صحبت کنم یه تیوب مایکیه که با روپرت نیو همکاری کردن، یعنی اس الکترونیکس با روپرت نیو همکاری کرده و این محصول رو تولید کردن. یه تیوب مایکیه با روپرت نیو ترانسفورمرز. این کیس خیلی خوشگلی هم داره. البته کیس اصلیش یه چیز گنده است که اصلا بری تو خیابون عین هیتمنا، یعنی اصلا ممکنه بگیرنت. خیلی پکیجینگ عالی، همه چی خیلی خفن. و اونم این مایک هستش. این مایک با یه پاور سپلای میاد که 9 تا پولار پترن داره که بستگی به اتاقی که دارین میتونین تنظیم کنیم که سنسیتیویتیش چی باشه و چه جوری کار کنه. اینم پاور سپلای خیلی گندشه، خفن. لوکات 40 داره، 80 داره و 3 تا گین سویچ. دومی مایکی که راجبش میخوام حرف بزنم و تست کنیم جمنای 2. اینم خود مایکه، یه چیز خیلی گنده خفن و اینم یه پاور سپلای خودشو داره، یکم کوچیک‌تر از مال آرنتیه. اینم پاور سپلایشه، یه دکمه پاور داره و از پشتم همه چی بهش وصل میشه. خب این دوتا مایک رو میریم تست میکنیم و ببینیم چه جوریه، چون کوویده دیگه فعلا استودیو خبر نیست، آکوستیک وضعش اینه. تقلب کن خواهشم، تمرکز کن پارشم، از اول من مایلم فقط باشم تو توی ماری، هوا منو داری عجب پشت کاری، طرف دارتم مال تو. بعدی گم کردم توی مبنای صبح، چقدر حرف برا گفتن داشتیم، دست نمیزدم بهت روی گفتم موقعی که خودت خواستی. من که همش فقط اشتباه تش، ولی هر دفعه بازم بخشی بودی برام، یه روحی که رام نمیشو هیچ وقت با یه وحشی. تو چی دیدی تو من که من ندیدم خودم، وقتی که با تو هم من یه اژدهام. اینقدر فوش نده بیا با درکم کن اگه از ریل خارجم، هر روز لیوان و ظرف رو حواس، یه بارم بهم نگفتی عاشقم. لفافه نیاد کسی بده بره، میپیچیم پر و پت مثل گره، منو دیدی بیرون سمت من نیا نزالیلی بلالام، نمیتونه کسی بشینه جام، یه تیم دیوونه با دیگه مثل ماها نیست. بازم بیرون میاد از سنجره، گوشو کر میکنه میشکونه پنجره، نه من هیچ وقت یادم نمیره که از کجا اومدم و الان مقصدم کجاست.
شب نیست بالا ما تا سفید بشه شهر ما باز دوتا بال ما میریم با هم بالا میگه کوچولو به بابایی بخون برام لالایی نگران نمیشم میدونم فردا با ماهی آسمون نیست آلوده سفید مثل فالوده لابد اون بالاها یکی فکر ما بوده هیچ جا نمیخوام باشم جز اونجا. الان رفتیم من همینجوری گوش دادم قشنگ کاملا فرق بین دوتا مایکو فهمیدم. RNT احساس میکنم که یه لوئند خیلی تایت خوشگلی داره و کلا یه صدای بالانسی رو میده. حالا نمیدونم این کلمه رو بتونم استفاده کنم یا نه ولی یه جورایی همه کاره است. احساس کردم خیلی چیز همه کاره ایه. یه های خیلی خوشگلی داشت و یه لوئند خیلی تایتی داشت چیزی که من تو ذهنم هست. جمینای 2 اولین چیزی که اصلا سریع همون موقع حس کردم موقعی که داشتم میخوندم بود که اولا صدا خیلی جلوه صدا خیلی نزدیکه یه تاپ اند خیلی خوشگلی جمینای داره که من دوست دارم مثلا به صدای من شاید بیشتر بیاد چون صدای من یکم بیسیه نیاز دارم یکم به اون سیزل اون بالای وکال برای همین من خیلی خوشم اومد. من جمینای رو شاید حالا بیشتر تو آهنگو استفاده کنم که یه جورایی اصلا احساس میکنم اگه از جمینای 2 استفاده کنم خیلی کم نیاز به میکس کردن داشته باشم. بعد اینم یادم رفت بگم جمینای دوال تیوبه. دوال تیوب یعنی 2 تا تیوب داره توش. حالا بحث این که این تیوبا رو بعداً بشه عوض کرد یا نه اونا بحثای میگم جدی‌تره که بعداً با پیمان میکنیم ولی که تیوب دوم یه حالت یه راوندنسی به اون تاپ اندش میده که خیلی خوشگلش میکنه. حالا میگم دوال تیوب کلا چیز خیلی قدیمیه ولی خیلی من خوشم اومد از جمینای. واقعا احساس کردم به صدای من خیلی میخوره. با پریامپ نیو من چنل استریپ 8801 دارم و هیچ EQ هم نکردم. الان معمولا یه کوچولو مثلا ممکنه EQ کنم. اگه بخوام از RNT استفاده کنم احساس میکنم که ممکنه یکم آنالوگ EQ به تاپ اندش بدم ولی لو نه. خیلی حال کردم. 2 تا مایک واقعا خوب بود. بستگی داره به این به چه آهنگی و کجا استفاده بشه. این مایک هم که الان اینجا جلومه SE 4400A. حالا این برای اینسترومنت ها دیگه شده بعدها با چند تا مایک دیگه تست میکنیم ولی فعلا این 2 تا مایک رو خواستم تست کنم که یکیش برای تو SE الکترونیکس کلا 3 تا قسمت تو داره برای وکالش. یکی بیسیکه یکی ادوانسد یکی پروه که این 2 تا مایک جمینای 2 و RNT تو قسمت پرو بود. خیلی حال کردم. رو به جلو رو به افق. Put your edit down, oh, ain't you, Shine? Jam it. سفید مثل فالوده. You're crazy. And it's down there. Yeah.